عشقنده گوش دلان نمند حالان سلام فاطمه خانم. خوبی سلامتی؟ چه خبر؟ بذار من بتونم بیا اینجا تا من از این بتونم براتون. هستی؟ چه خبر؟ چیکار میکنی؟ راه خوابه؟ سلامتی خبری نیست. چی کار میکنی؟ خونه پیدا نکردی؟ والا به خدا همه جا رو گشتم. نتونستم با این قیمت چیز پیدا کنم فاطمه خانم. فاطمه طالت کن. والا طوری نیست. فردا پس فردا انجام میدی؟ بعدش دیگه به خدا یعنی روی میشه تو روی مرد نگاه کنم. آره خدا خیرش بده. گذاشت اینجا بمون. آره دستش در نکنه. آره بابا. بریم تو کارستان. ما هم همین ساده بود. مجبوریم دیگه. آره چند روز دیگه از اینجا بریم. نه آقا فراد من این همه سختی رو تحمل کردم. اینم اتفاق تا ببینیم خدا چی انشالله درست میشه. امروز هم خیلی درگیر اتفاق افتاده بود خونه علینا. چی شد؟ آره تعریف کن ببینم چی شد. خاطر اینکه بچه شدن زینب و اینا امروز خیلی درگیر دارن. مادرم علی هم داره به زینب فشار میاره چرا بچه دار نمیشی و من تو را با امیدی دادم به پسرم و تو پسر برادرم و دختر برادرم هستی. دستتون در نکن. ممنون. خب دیگه هیچ واقعا درگیر شدن. هیچ چیزی نه. در وقتم اوضاع درست حسابی ندارد. آقای پراتو حقیقتش من دیدم خیلی به زینب می‌سوزه. آره خیلی کنم در بعد ای کاش میشه زینب از این خونه بره بیرون. به خدا راست میگم. آقای پراتو نبرم خودم زینب باباش پشتشه فاطمه خانم. اگه خود زینب خودش علی ها دوست داره وگرنه باباش میگه که بهتر که طلاق بگیریم و اینا. خب نه اصلا اشتباه میکنی. منم درو داری دوست داشتن ها اینا فایده نداره برام. من تو که من جایی که من برای عیدی دستور میگم من دوست نداره انداخت بیرون. فاطمه خانم خودت که میدونی علی هم بعد وقت هیچ کاره بود. علی و مادرش زادو کرده بود. من هرچی به علی هم میگم که اینا همش نقش های مادرته به خاطر اون سر زاده ها بازم باور نمیکنه. حرف هیچ که بقیه از مادرش باور نمیکنه. آقای تو خبر نداری از اجتماع بله میدونم. میدونم. خیلی تو زندگی سختی
فشار من تا به علی برسن. ولی میدونم مادر بزرگ بدبختتم چقدر میخواست بدش به فامیلای خودتون و آره دیدی. مادر بزرگم بهم میگفت نه این فایده نداره این پسر فریده است. ما فامیلا خودمون خیلی زن خوبی بود خدا وکیلی آره خدا بیامرزه. و بیامرزش. من که اگه فرصت اون بود نشد حالا پیشم بود. لکه رفت دیگه من بدبخت شدم. من که فرصت نشد بیشتر زیارتش کنم، ولی همون تنبا چیدمش واقعا آدم درست حسابی بود. من دستتون نمید خوبی از گفتی. ولی حالا دیگه رفت. بعدش من دیدم برای زینب حالا زینب خانواده داره بره پیشش وقتی کسی بره مامانش. آره والا حالا زینب پشتش یه جای گرمه. ولی باید من خدا رو آره چیز برام من خدا رو این بچه رو بعدش هم شد. دست در نکنه اونا. خدا هم شما از برادری کمی کنید. نه خواهش میکنم، شما مثل برادر بزرگ هستید. نه خواهش میکنم بزرگ. من خیلی ناراحتم به خدا که نمیتونم کاری برای شما انجام بدم. چی شد؟ میگم خیلی ناراحتم که نمیتونم کار بزرگی براتون انجام بدم. به خدا فاطمه خانم واسه آقای برادر حرف بزن. آقای برادر همه کار رو برای من کرد. همه کار رو. همین که خودش که داشتی که مادرش رو بکنه یا نخواستی تو گرستان از گشنگی تشنگی ببینم هم ندارم کافی. نه خواهش میکنم دستتون در آقای نکنه. برادر ندارم یاد حرف رو شد دیگه تکرار دیگه هیچ کاری برات کرد. تو خودت بدبختی چیزی نداری و از مالی میرسه وقت داری هیچ کاری برای من نکردی با خدا اون کارش که برای من کردی برادر واقعی با خواهرش نکرد. دست در نکنه. همین که پشتمی برای کار آقای خاطر یه آب سختی بگیر بس کردی منم کمی ازش بخورم فاطمه خانم. خیلی سرده. فردان دکتر من پاسخ راه خانم نه راه خانم سلام راه خانم. راه خانم نه باش نزدیک از من میترسی چرا؟ هنوزم به من عادت نکرده فاطمه خانم. این گوشه که میاری جلو این ناراحت میشه بعدش میاد
فش میکنی میخواد بزنی نه حتی نمیکنه تو خیلی آدم خوبی نه حتی بازی کنی باش آره خیلی ناز کوچولو به بازاری مادمی بزنی زين انا بهذه الكافيه داري تي هذا شو بخير من الراضي اتش دور خاندانت ويننا شغالين وده جيبوا بساتيرة داستا بتو تعال شو تطوري سوي تاسي دار ناري توابي احساس مكري سكني تخيلوا هيك احساس هيك عم نكلم دربي شيء بين نخرج ليش ما بين نخرج هسي بتاجنا وده Nesine? Chicken nesine? خورده چی دامش Sen? هیچی نیست هیچی نیستم امی دوی نیست اتاق و دو خرام Nesine chico او içi? هیچی نیست امی بریم بعد Nesine? Nesine go? کویز نیستم یه دم بریم زاوسرتی Ne das sitene? گفتیم دوی دو Vda şöyle site kum bخش. Site kum bخش. باز کوبشی Niye gidiyor ara? Bu ses şino. Nesine go? باز Kavada üstüne ne adam? Kabra.
مال İletine taş ne oluyor? İletine خردی İnşallah ستنا ara. Ben de yamaç kilo kuzeyş. Yego iletsene. خاطر چی باید نمیخری؟ خاطر چی باید نمیخری؟ اینه چنه؟ ردی داره خاطر ردی داره خاطر ردی داره اینه سیستم نیگا جمعه سر ببره اینه چنه؟ راست بگم نه اینه چنه؟ بگم نه اینه چنه؟ بگم نه اینه چنه؟ بگم نه اینه چنه؟ اینه چنه؟ چنه؟ اینا داره باطی نبارم نه چکوه داره نبار بگم اینه چنه؟ داره نبار نبار چنه اینو؟ کمان دا اینه دوش داوه اینه دوش جاوه که اینه بخد چیزی به تدارابش چی؟ این سرش نوردینه خواستم نگفتین تو بگوید داونه نگفتین بگوید زینه به منه با بفهمم چه خرطی نیخره سم نگفتی واس سم نگفتی گو چرا نمیت بگون داونه نمیت بگون من نگفتی نه اصامونا خوردی کنه دارو جای بفهمم اینه چنه من باید بفهمم چون بنام اینه چنه اینه یه چه کاری به شاخصم بیاره من اینه بخاری راست برای این شخصی مثلا ولی میفهمم چون من ایشان برو خارج بالا در شایی نمینی برا سقلتی چردی نی خواهنم اینه منی من خود سپامنی نه فعلا اینه منیم همین چی بسمونه پذیرایی اینه زیاده مصرفشو بالای بچه پیلدامون باوری مکن که مصرف بالای بکن میفهمم که این نقشه چیه میفهمم چه میفهمم اصلا خونه کده ولون کن اصلا خونه کن بیا اینه نمی رو بیا دمریابی خالی آب اصلا در نه سمردر میا کارتون شدن باسی بود کارتون شدن امی وسیله چه برم نجاش سواج باقی موضوع نه خواه تا او خواستم علی نیتو Biraz da varmış. Reçe dur. Reçe boş bırak. خود مکه زنم مکه Sabah خود بکا. لا اله الا الله های نتیمونین چی وسیله دمسته بیا تابجه بشتاسید خب بشه تمام میشه بشه Leş finale tayarlayayım. Ver.
بچه من بشم خراب بیدار تا کنید به تاش زینب اصلا خچه رفتی راستی خدا من نخواه نه برم بگردش بتابه های لولش برم گفته سر و در های نه تا بخت تا لولش برم مهم نیم لولش لولش درستی نه دا بتابه هیچ کن کار دومونی بود نه هیچ چیز خبری نی هیچ چیز خبری نی؟ نه هیچ طوری نه هیچ چیزی یه چی نمیزیش یه چی نمیزیش خبرش بود دا یه چی نمیرم اول بسلش کن تا لولی لدری هیچ بده نمیاد باش زینب شون درست یه شمی درست کن باز نمونی بیا دابی ایلی آمله درست کن ایگو آمله درست کن میشه حالا ستنار اسام کار تکو زیبو کار تکو اسام زیبو کار تکو یواش اسام نارو کار تکو میخوام با زینب شخصا خونده بابا ولی کلو میخوام بابا ولی کلو تو برو بابا هی بابا کلی اینه بردا زینب تو چه باریش؟ ها؟ زینب برام چه نکن؟ یه لحظه گوخری نکن قرصش بدا خوب قرصش هرزی خیلی هرزی ها؟ هرزی استوان این نبی؟ یه چیه؟ باش هرزی Tamam konuyu anlatacağız. ما yapar. کتاب میکنه بیا Baş. Bağma, ama ne hiç böyle mı gideyim inan. Ha, yavaş yavaş. Bu. بلنده Yani. Ne kıçılıyor mu çok? Aha kıçılıyor. Birisi
بزنش تو دا؟ نه بیا بزن. نه دست نکنش. چه باز کن؟ ادیو به تای ندیمش. زای بهتر. Yavaş. Nasıl bebeğim? Oradan bilen de Beni batsın, kesiş de boş yakar. Bebeğim, خرنش. آفرین. چی دارم؟ اینه خوب. نشانه؟ شانه. احمی که. یه ذرهش می آمد. خارج تأثیر ده. کچ. ده. ببینید. امروزی آیت خبری نیم. ندی. یه ذره نه خرابه. یه تا بیاد زدن چه میتونه بدم. یه نیست. کجا Yumuşaktır. Sana ver. تاسیلچینه به من میشه. خب تا برو. یه به تازه زودش تا برو زیرتر. دست باز نه؟ چه میدهش متوجه؟ خوب نه خوب داری زنها کاشی بچی خوب تمام خوش هم داری؟
استاد بزنی من شوی نخواه یواش یواش نه بگش خیلیش کم مباراش خرد نظر برو میزوشت بر خوب تا موچه خوب موچه میتونم موچه خوب تو خوبی تو بخاری تو نمونه بیا دایی چربیتی بیا بسم الله نه خیلیش برامونه عالی خب سروشش کن نیش کن خب پیتش بینه بش خاموشش کن سه روشنش کنی نه جرمه لا داغیش کن اینش که دومونش من کشی کن نه در روشنه هر وقت واسه تایی روشنش کنی نه کاش فندش روشن چی بسم الله نه سیگا مبارک برو کامل منتظرش باید پشت چندرهای کنه هرش بچش ولی او بخاری نداره بدم باید رویده بنیمیشه بینیش توی به این ریچی نیست داخل چرا؟ توی ماه را توی برا نه سیگا یا دسته کمشون جمع از ذهنی چی خواست رفت کنه کونه حالا باید خاطر ریچی بیاده بدش که داره ده tam da siyasal hesabı mani bileşko. Yürü da gelme. Bu hesap bende. Yürü. Bu hesap bende çiğ. Gelme. Abi namaz verebilirim. مسئولیت به دردم تو برای شنا زیش هم خرچ مسئولیت چی درست که گفتم مافی زیش